خانواده و کودک نابینا. زمانی که کودکی نابینا در خانواده‌ای متولد می شود، ناگهان همه چیز دگرگون و یکی از هولناکترین ضربه ها به والدین جوانی که در انتظار یک کودک سالم بودند فرود می آید. اضطراب و بیتابی، ناامیدی و نگرانی از آینده بس تیره و تار سراسر وجود آنها را فرا می گیرد. هرچه خانواده از نظر تحصیلی پایین تر باشد، عظمت درد گسترده تر و مبارزه با آن مشکل تر به نظر می رسد. غم امروز و اندیشه فردا راه چاره‌جویی ها را می بندد و نتیجتاً اوقاتی که باید در پرورش و تربیت کودک تازه متولد شده صرف گردد به غم و محنت سپری می شود. بروز نابینایی در سالهای اولیه نیز وضعی مشابه در خانواده به وجود می آورد. بدیهی است اضطراب و نگرانی کاری از پیش نمی برد، ولی یک عکس العمل طبیعی است. زمان لازم است که مادر و پدر با واقع بینی و توکل به خداوند و صبر و شکیبایی نابینایی فرزند را بپذیرند و به آن خو بگیرند تا رفته رفته تسکین یابند و بر اضطراب‌های خود مسلط شوند. نباید این نکته فراموش شود که یک کودک نابینا کلیه خصائص یک طفل معمولی را دارد. تنها یک فرق با آنها دارد، آن هم ندیدن است. احساس او از زندگی با آنچه که پدر و مادر دربارش احساس می کنند کاملا متفاوت است. کودکی که نابینا به دنیا می آید یا اندکی پس از آن نابینا می شود در ابتدا اصلا نمی داند که از چه چیز محروم است و یا چه چیز را از دست داده است. در نتیجه از تفاوت خود با دیگران و از معلولیت خود بیخبر است. شاد و خرسند مانند همه کودکان در بیخبری به سر میبرد. رفته رفته که کودک بزرگتر می شود به تفاوت خود با دیگران پی میبرد، ولی چون به آنچه دارد عادت کرده است، در صورتی که تحت سرپرستی والدین آگاه منطقی و خوشبین تربیت شود از این تفاوت ناراحت نمی شود. با تربیت صحیح و رفتار واقع بینانه می تواند مانند همسالان خود احساس خوشبختی نماید و به زندگی عادی خود به روال متعارف ادامه دهد و مراحل رشد و تکامل را همگام با کودکان همسنش تعیین نماید. کانون گرم خانوادگی بهترین محیط برای رشد و نمو کودک نابیناست. بیشترین احساس امنیت و آرامش برای کودک در محیط خانه و در میان خانواده فراهم می شود. آنچه را که کودک در کانون خانواده می آموزد، امکان آموزش آن در مدرسه و اجتماع بعید به نظر می رسد. کودک نابینا باید مطمئن شود که چون دیگر فرزندان خانواده عزیز و محترم است. در هر حال آغوش گرم خانواده باید به روی او گشاده باشد که به اتکاء آن و با کمک تجاربی که به دست می آورد با دورنمای آینده‌ای روشن به تلاش و فعالیت بپردازد. شاید به نظر والدین به خصوص مادران بهتر باشد که امور شخصی کودک را شخصاً انجام دهند. آنها فکر می کنند که به این شکل مشکلات را کمتر و کار را آسانتر می کنند، در صورتی که نه تنها مشکلات کمتر نمی شود، بلکه در اثر این کمک‌های بی‌رویه که در اثر احساس ترحم بیش از حد حاصل می شود روز به روز بیشتر می شود. کودکی که در انجام امور روزمره زندگی از کمک بی‌دریغ و احیانا پر از ترحم والدین برخوردار است،
تا پایان عمر انتظار کمک از دیگران را دارد. در اثر متکی بودن هرگز اعتماد و اتکاء به نفس در او ایجاد نمی شود و در نتیجه تا آخر عمر فردی وابسته و متکی خواهد بود که زندگی او جریانی غم‌انگیز و پایانی مبهم دارد. بهتر است به جای دلسوزی ها و کمک های بیمورد حس مسئولیت را در او تقویت کنید. از او بخواهید حتی الامکان کارهای شخصیش را انجام دهد. امور مختلف را به او بیاموزید و بر کار او نظارت داشته باشید. یکی از مشکلات کودک نابینا تحرک و جابجایی است. برای اینکه از انزوا و گوشه‌گیری اجتناب نماید، بازی جست و خیز کند، فعالیت داشته باشد، استقلال لازم را در زندگی به دست آورد، باید او را بر اساس یک برنامه صحیح تشویق کنید. او را یاری کنید که در راه رفتن در محیط‌های آشنا قوی باشد و از موانع نهراسد. به خاطر داشته باشید که راه رفتن اولین مرحله تعلیم کودک نابیناست. کودک نابینا به محیط مشکوک است. او را با محیط آشنا کنید تا بتواند با آن سازگار شود. در ابتدا آزادی در حرکت بسیار دشوار است، ولی به هیچ وجه غیر ممکن نیست. معمولا نابینا به علت ندیدن دیرتر از کودکان بینا راه می‌افتد. وقتی هم که تازه شروع به راه رفتن می کند از موانع می ترسد. او را تشویق به راه رفتن کنید. اگر در ضمن حرکت افتاد فکر نکنید که این حادثه به علت نابینایی است. بچه‌های نوپا معمولاً زمین می‌خورند تا به راه رفتن مسلط شوند. ربطی به نابینایی ندارد. وظیفه مادر این است که دست کودک نابینایش را بگیرد و با قدم‌های مطمئن و قوی راه ببرد و از همان ابتدا شیوه با جرأت راه رفتن را به او بیاموزد. منظور از آموزش ایجاد اعتماد به نفس و استقلال فردی در کودک است. هدف این است که کودک با استفاده از حواس لامسه، سامعه، ذائقه، شامه، ناتوانی ناشی از نابینایی را به حداقل برساند. نقش مادر در این کار بسیار با اهمیت است. پس از اینکه سالهای اولیه کودکی سپری شد و راه رفتن را به طرز صحیح یاد گرفت، بهتر است وقتی که مادر برای دیدن آشنایان و یا خرید از خانه خارج می شود کودک را همراه ببرد. در ضمن حرکت با او از چیزهایی که مشاهده می کند صحبت کند و دیدنی ها را برای کودک توصیف نماید. حتی الامکان به او اجازه دهد اشیایی که از آنها صحبت می شود لمس نماید تا بدین وسیله از آنها شناختی در ذهنش باقی بماند و بر تجاربش بیفزاید. کودک نابینا از نظر نیازهای طبیعی زندگی فرقی با کودک سالم ندارد. یکی از عوامل بسیار مهم در پرورش جسمی و ذهنی او معاشرت و بازی با کودکان همسن و سال و مصاحبت با آنهاست. والدین باید فرزندان نابینای خود را طوری تربیت کنند که کودکان همسن و سالشان راغب باشند با آنها بازی کنند. کودک نابینایی که از دوران طفولیت با برنامه منظم تغذیه، بازی، تفریح و آموزش زمینه کسب تجربیات لازم برای او فراهم شده است، در آینده تقریباً کمبودی نخواهد داشت. صحبت کردن صحیح و آداب معاشرت را به کودک نابینا بیاموزید که او بتواند خواسته ها و نظراتش را با بیان رسا ابراز نماید. والدین به خصوص مادران که بیشترین نقش را در پرورش روح و جسم کودک دارا می باشند باید آداب صحبت کردن و معاشرت را به او بیاموزند.
برای نابینا صحبت کردن و ارتباط برقرار کردن از طریق مکالمه بسیار مهم است. اگر این کار صحیح انجام گیرد، تا حدود زیادی مشکل تلفیق آنها در جامعه حل خواهد شد. بهتر است گاهی اوقات مادر تذکرات را به کودکان دیگر خانواده بدهد تا بدین وسیله کودک نابینا هم نکات لازم را دریابد. کودک نابینا از حساسیت زیادی برخوردار است. اگر تذکرات مادر و یا پدر محبت آمیز باشد، با گرمی آنها را میپذیرد. باید به کودک نابینا تذکر داده شود که در موقع صحبت کردن سر را به پایین خم نکند و مستقیم به صورت مخاطب بنگرد و با اطمینان سخن بگوید. مسلماً اگر کودک درست پرورش یابد، فردی غیر وابسته، متکی به نفس و مؤدب و اجتماعی بار می آید و در آینده در میان اجتماع زندگی کردن و همگام با آنها به جلو رفتن برایش مشکل لاینحلی نخواهد بود. مادر و پدر عزیز، هرگز به کودک نابینای خود بیش از حد محبت نکنید. محبت بیش از حد ناشی از ترحم بیجاست که نتیجه آن چیزی جز تباهی کودک نیست. البته به او بی توجه و بی مهر هم نباشید که احساس انزوا و تنهایی نماید و در آینده نتواند به استقلال فردی و اقتصادی دست یابد. در تربیت او منطقی و متحمل باشید و بدانید که فردا از امروز آغاز می شود. فراموش نکنید که کودک نابینای شما کودکی است با همه خصوصیات یک کودک طبیعی که فقط نمی‌بیند. اگرچه او از نعمت بینایی محروم است، ولی مانند کودکان دیگر از استعدادهای زیادی برخوردار است که با تربیت صحیح می‌تواند زندگی رضایت بخشی داشته باشد.